العربية بين يديك، سلسله آموزش زبان عربی، بخش دوم، الاسرة، خانواده، درس 17. با تمرین آغاز میکنیم. انظر واستمع واقرأ. ببین، بشنو و بخوان. البته چنانچه در این عکس‌ها میبینیم که تمام افراد اسره تقریبا در این عکس‌ها جمع شدن. والدون پدر، والدتون مادر، اخون برادر، اختون خواهر، ابنون پسر، ابنتون دختر، عم کاکا یا عمو، عمه، جدون پدرکلان، جدتون مادرکلان، شجرتون درخت، اسرتون خانواده یا فامیل. تمرین دوم. البته در اینجا دو ستون وجود دارد. ستون اول از 1 الی 10 مرتب و ستون مقابل آن عین کلمات لیکن غیر مرتب. ما باید دو کلمه مطابق از ستون اول و ستون دوم باید وصل کنیم، مانند این که یقرأ ستون اول به ستون دوم وصل کرده. باقی مانده آن را شما وصل کنید. 1 یصلی، 2 اسرتون، 3 ابنتون، 4 الرسول، 5 یقرأ، 6 مسجدون، 7 شجرتون، 8 القرآن، 9 مصلى، 10 ابن. تمرین شماره 3. اقرأ بخوان، ثم ضع علامة X یا خطأ بجانب الكلمة المختلفة في كل مجموعة كما في المثال. البته در اینجا 4 مجموعه یا 4 گروه رو میبینیم که دو کلمه آن در هر گروه با هم مطابق است و یکی آن مخالف است. پس ما در پیش روی کلمه مخالف علامه X مگذاریم، مانند این که در مثال اول دیده میشه. میخوانیم والدتون، والدون، والدون. پس دو کلمه با هم موافق و یک کلمه والدتون مخالف است که در پیش روی آن X مگذاریم. با شماره 2 انتقال میکنیم. سعیدون، سعیدون، سعیدتون. پیش روی کلمه مخالف علامه X بگذارید. شماره 3. جدون، جدون، جدتون. مقابل کلمه مخالف اشاره X بگذارید. تمرین شماره 4. ابنون، ابنتون، ابنون. مقابل کلمه مخالف X بگذارید. بعد از این با تمرین شماره 4 انتقال میکنیم. اقرأ بخوان، ثم ضع علامة خطأ بجانب الجملة المختلفة في كل مجموعة كما في المثال. البته مانند تمرین گذشته ما در اینجا 4 گروه داریم و در هر گروه 2 جمله آن با هم موافق و 1 جمله آن مخالف. پس شما در مقابل جمله مخالف علامه X بگذارید. چنانچه در این مثال میبینیم.
هذا هو المهندس، هذه هي المهندسة، هذا هو المهندس. پس در اینجا جمله مخالف هذه هي المهندسة می باشد که می بینین در مقابل آن علامه X گذاشته شده. گروپ دوم یقرأ القرآن، تقرأ القرآن، یقرأ القرآن. مقابل جمله مخالف X بگذارید. گروپ سوم من انت، من انت، من انت. البته در مقابل کلمه مخالف X بگذارید. گروپ چهارم هذا آذان العصر، هذا آذان العصر، هذا آذان الفجر. در مقابل کلمه مخالف علامه X بگذارید. بعد تمرین پنجم انتقال میکنیم. ببین، بشنو و بخوان. هذا عمه أحمد، هذا عمه أحمد هو مهندس. عثمان في المسجد يقرأ القرآن، عثمان في المسجد يقرأ القرآن. هذا آذان الفجر، هيا بنا إلى المسجد، هيا بنا إلى المسجد. فاطمة في الغرفة تصلي، فاطمة في الغرفة تصلي. محمود في البيت يتوضأ، محمود في البيت يتوضأ. هذا أخي عمار هو معلم. البته معنای آن را ضرورت به ترجمه نیست، چون این کلمات در گذشته ها چندین بار تکرار شدند. تمرین ششم صل بین الجملتین المتطابقتین. البته چنانچه شما میبینید در اینجا دو ستون وجود داره. ستون اول از 1 الی 6 مرتب و ستون دوم ستون است به عین جمله. عین جمله ها که در ستون اول وجود داره در ستون دوم اما غیر مرتب. شما جمله هایی که در ستون الف است به ستون با او را وصل کنید. البته جملات مطابق. مثلا یک هذا جدی، این جمله را در ستون مقابل میپالیم. میبینیم که در سطر پنجم هذا جدی، پس یک را به پنجم ستون مقابل وصل میکنیم. دوستان گرامی، درس 17 در همین جا به پایان رسید.